سلام دوستای عزیز، به یکی دیگه از برنامه‌های آشپزی با ویدیو خوش اومدین. توی این ویدیو طرز تهیه سوپ کدو حلوایی رو براتون آماده کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد. مواد لازم: کدو حلوایی 500 گرم، سیب زمینی بزرگ 1 عدد، هویج متوسط 1 عدد، پیاز کوچک 1 عدد، خامه 1/2 پیمانه و نمک و فلفل به میزان لازم. کدو حلوایی ها رو به مدت 1 ساعت داخل فر با دمای 180 درجه سانتیگراد میذارم تا کاملا بپزن. مقدار کمی روغن زیتون ریختم داخل یک قابلمه، داغ شده. پیاز رو رنده کردم و اون رو کمی سرخ میکنم. بعد از اینکه پیاز کمی طلایی شد، سیب زمینی و هویج رو اضافه میکنم. حدوداً 2 پیمانه آب اضافه میکنم. شما میتونید از آب مرغ، آب گوشت و حتی عصاره سبزیجات هم استفاده بکنید. شعله گاز رو زیاد میکنم تا آب به جوش بیاد. بعد شعله گاز رو کم میکنم، درب قابلمه رو به صورت نیمه باز قرار میدم و اجازه میدم که سیب زمینی و هویج کاملا بپزه. الان 25 دقیقه گذشته، سیب زمینی و هویج کاملا پختن. من اون رو داخل دستگاه غذاساز میریزم و به صورت پوره در میارم. سیب زمینی و هویج رو پوره کردم. کدو حلوایی هم آماده شده. اون رو از پوستش جدا کردم، به صورت پوره در آوردم و به سوپ اضافه میکنم. نمک و فلفل رو اضافه میکنم. درب قابلمه رو به صورت نیمه باز قرار میدم و اجازه میدم که به مدت 1 روب دیگه کاملا سوپ بپزه و جا بیفته. مرحله پایانی پخت سوپ هست. خامه رو اضافه میکنم و شعله گاز رو خاموش میکنم. امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. همچنین خوشحال میشم که ویدیوهای ما رو لایک کنید، به اشتراک بذارید و برای دنبال کردن ویدیوها به روز فراموش نکنید که حتما سابسکرایب کنید.